سلام بچه‌ها، من میثم هستم از هلند. من و خانومم یه انتخاب بسیار عجیب و هیجان انگیزی انجام دادیم. سر کار استعفا دادیم، قرارداد خونه رو کنسل کردیم و در آینده می‌خوایم 8 ماه آینده می‌خوایم یه دور دنیا بزنیم و کشورهای مختلف دنیا رو بازدید کنیم. و اینکه حالا هدف من چیه؟ من دوست داشتم یه ویدیو بگیرم در این 8 ماه آینده. یعنی میخوام چیکار کنم تو این 8 ماه آینده؟ ویدیو بگیرم از کشورهایی که میخوایم بازدید کنیم و یه جور منبع اطلاعات به وجود بیارم برای هم زبونای خودم که یه وقت در آینده همچین تصمیمی گرفتن که برن دور دنیا رو بگردن، یه منبع اطلاعاتی داشته باشن یا یه نمونه خاصی داشته باشن که بتونن از روش نمونه برداری کنن و سفر بهتری رو به وجود بیارن و موفق بشن که یه سفر بهتری به وجود بیارن، شاید فیلم برداری‌های بهتری انجام بدن و اینکه یه منبع اطلاعاتی بهتری به وجود بیارن. امیدوارم که ما رو همیاری کنید در این سفری که می‌خوایم انجام بدیم در 8 ماه آینده. اولین سفرمون یک شنبه هفته بعد 31 مارس هست به کشور مصر. میریم که اهرام سگونه مصر رو ببینیم. بعد از اون می‌خوایم بریم آسیای شرقی، تایلند و اندونزی و کشورها رو ببینیم. بعدش می‌خوایم بریم هند، بعد بریم ایران که خانومم ایران رو ببینه. خانومم راستی خودش اندونزیاییه، خیلی خانوم جالبی هستی که من فارسی بلده. و اینکه بعدش می‌خوایم بریم آمریکای جنوبی رو ببینیم، بعد برگردیم بیایم اروپا، چند تا کشور اروپایی رو ببینیم و اینکه برگردیم کشور هلند و شاید هم برنگردیم دیگه هلند. خدا میدونه در این 8 ماه آینده چه اتفاقاتی میخواد بیفته. امیدوارم که جفتمون به این هدف مشترک بتونیم برسیم، بتونم بهتون انرژی مثبت بدم و اینکه بتونم بهتون اطلاع رسانی خوبی بدم و انگیزه خوبی باشم براتون برای آینده. امیدوارم که همیاری کنید، همسفر بشید با من و اینکه ویدیوی منو شیر کنید به دوستان، آشناهان و یه جایی سابسکرایب کنید و دنبالم کنید. خیلی متشکرم. خدا نگهدار. راستی بفهمید نهار سیب زمینی با تخم مرغ، آبپز و پیاز و سبزیجات، خلاصه سریع خداحافظ. فقط میگم قبل از اینکه خداحافظی کامل کنیم بذارید یکم هم از شرایط الانم بهتون نشون بدم و ببینید که الان واقعا در چه شرایطی هستیم و از چه شرایطی به چه شرایطی خواهیم رفت. این خونه ماست الان، این جایی که داریم زندگی میکنیم شهری هست به نام روتردام در هلند. این یه جورایی ویو خونه ماست. حالا برمیگردونم یه جورم اینجوری نشون بهتون بدم. جای بسیار زیباییه ولی خیلی سر و صدا داره، خیلی شلوغه. اینجوری که میبینید ماشین از این پایین رد میشن، خیلی شلوغه. و اینکه ببینید داریم جمع جور میکنیم که بریم. این الان تمام لباسای منه و اینکه چمدونا رو جمع کردیم. این چمدون منه که من عاشق سفرم، پرچمم که همیشه بالاست و اینکه بله آماده این برای پرواز. آرام خلاصه که بله داریم جمع جور میکنیم، اسباب کشی میکنیم، همه وسایل داریم برمی‌داریم. یه هفته دیگه وقت داریم برای اسباب کشی و پروازمون ان شاءالله به مصر. امیدوارم که دنبالم کنید و اینکه تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار، همیشه موفق باشید.